بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم حبب إلي فيه الإحسان وكره إلي فيه الفسوق والعصيان وحرم علي فيه السخط والنيران بعونك يا غياث المستغيثين. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ماه مبارکی رمضانی یغزر دعا کن معصوم استعلیم تنسیندگا یغزر ودی دعا کن زر ینتی خدمت الله عرضه سون دعا پو خدای رحمزات بکا بتنا رنگ خدای رحمزات پر الله محتاج شسبه، یعنی رنگی فقر پو رنگی یلبا پو رنگ چانگ مدزر چسبو خدای رحمزات پر الله اظهار بسنا خدای رحمزات بکا دی سمزو کورنا دعا بزسنارنا انشاءالله سبب چچسین خدای رحمزات پیشتیا قبول شاید بی و ماه مبارک رمضانی چکشی گرسی دعا پو معصومیز غنیران تعلیم تانسد دی طول دعا بزره دعا پی معنا پو دی ترپوین یا خداوند پروردگارا حبب الی فیه الاحسان خدایا نیس نین پیانو نورون نسبت الله یریش رحمزات پوس محبت چک شزده بزلی سخن اشیپا احسان نورون نسبت الله محبت نورو باید بی شوق نه محبت پو نیس نین پیانو قرار تون لی سخن اشیپا ماه مبارکی الزیانو عبادت بچسبو بندگی بچسبو خدا نه پیغمبر رن ملس بچسبو حلال زچسبو حرامی شیطنه لغلن چسبو دیون گنگ ما نورو سنبای نورو سنبان نان نورون لرگلوک جق پوید پی خاصیت چگنه خاصلت چگنیس نیک بیانوک یریش رحمزات پو شزده بودلی سخن اشیپا و کره الی فیه الفسوق والعصیان فسوق نه عصیان خدای رحمزات پی گناهین خلاصه فسق و عصیان نیس نین پیانو گریش رحمزات پر سق پوشه شگله سخن اشیپا دیوتوس نین چی گریش رحمزات پس نالا دی ماه مبارک رمضانی زیانوک شزده بوس یری گناه بچسپونن یری ذات پونه پیغمبر خاتم نه ایما میرن موید پی لس باید پی اده میرن موید پی لس کنن نسبت الله سقپو این موید پی کوکپیک سقپو شست باید پی کوکپیک نالا یریش رحمزات پس شزده بوس و حرم علیه فیه السخط و النیران خدایا دی یری ذات پولا پسن این موید پی یری ذات پولا الحخموش اس پوید پی اوده نورون نسبت لنگیس نین پی محبت تانسه یری ذات پولا پسن من موید پی پیغمبر نه اهل بیت رگالوکس مت پوید پی لس کن نسبت لنگیس نین پی انوک رگالوکس میجق پوید پی خصوصیت چک شزده بسه نا یریش رحمزات پوز نایان و حرم علی فیه دی ماه مبارک رمضان الزیان و یریش رحمزات پوز نیک حرام بوز نیکا مفوق چوک حرام بوز زربنا ما شامل حال مگو چوک از سخط و نیران یریش رحمزات پیس رولنگس نن یریش رحمزات پیس رولنگس فوق پنا جهنمی میں مستحق سکنن یریش رولنگس نن جهنمی میں استحقاق چاوید پی اسباب کن نیفرس فراهم مگو چوک سبب مگو چوک لی سخن اشیپا بیعونی که خدایا یریش رحمزات پس رخ بسه یا غیاث المستغیثین لیف فریاد بکن کنی فریادی کا تنکنی اشیپا بالاخره دی دعا پی مضمون پیانوده نن یرس خدا رحمزات پی که دی یعنی طلب بچنا نن یران قدرت مدل سخن اشیپا نن یران نران نری نفس پو بیچاره این نا چانگ مد دی یریش رحمزات بکنا طلب باید پی دی چیزات کن یریش رحمزات نگل شزده بوز نا چیزین نا دیون نی نفس پیانوک روح پیانوک سرق پیانوک دیون دی خصوصیات کن مدل سخن اشیپا نی فریادی که یران لب فریادی که
فریاد بکن کنی فریادی که لبکن اشیپا اگر خدای سحمزاد پلو سو چیز کتو سنینگ نکتو طلب بنا سنینگ نه استغاثه بنا حتما خدای سحمزاد پوز کوئی استغاثه لجواب بسه کوئی حوائج کن کوستلسکن کن خدای سحمزاد پوز روا بچسین انشاءالله خدای سحمزاد پوز غن یری تمام حوائج کن دیگی رفتاری کن بحق محمد و آل محمد دی ماه مبارک رمضان پن روا بشک و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.